امروز میخوام بهتون یاد بدم چجوری با کمترین امکانات ماسک گوست درست کنید. سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون عالی باشه. خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. همونطور که میدونید بنده یکی از تفریحاتم اینه که لباس، ماسک و کلا هر چیزی از شخصیت های کلا فیلم، بازی اینا رو درست کنم و اینکه حالا چرا اینا رو یاد دادم تا شما بتونید از اینو درست کنید. یه توضیح اول من بدم بچه‌ها. من اوایل که چنل یوتیوبمو زدم یه ویدیو درست کردم که آموزش ساخت ماسک گوست رو آموزش دادم و این ویدیو ترکوند بچه. همین میگم مثلا اگه من تعداد سابسکرایبرام 10 تا بودن، مثلا 10 15 کم، خیلی کم بودن، این ویدیو 300 تا ویو خورد. ولی بنا به دلایلی از جمله کم بودن کیفیت و داغون بودن کلا همه چیه من میکنم این زار خیلی بالاتر باشه. اسم من سالمون رالیه ولی شما میتونید من گوست صدا کنید. و خب بعد از 2 سال، شاید هم 3 سال، با کیفیت بهتر، تجربه بیشتر، میخوام بهتون بگم که چجوری ماسک گوست از بازی مدرن وارفر 2 رو درست کنید. خب متریالی که برای ساخت ماسک احتیاج داریم خیلی ساده است و راحت پیدا میشن. اول از هر چیزی کاغذ. سعی کنید یه 3-4 تا کاغذ A4 داشته باشید. بعدش اینکه چسب چوب یا چسب سفید تو نوشته افزاری رو برین بگین میدونم چیه، راهنماییتون میکنم. و در آخر عشق من، چسب حرارتی. ولی وایسین ببینم یه چیزی اینجا کمه بچه ها. یه دقیقه وایسین، من رو برمیگردم. سلام جان. خب شما همچنین به یک جعبه پیتزا احتیاج دارید. سخت‌ترین مرحله کار اینه که بخواید شما الگو یا تمپلیت ماسک رو درست کنید. بعدش دیگه همه چی راحته. خب ببینید کاری که شما می‌کنید که از کاغذی که دارین یکی برمی‌دارید، اینطوری به صورت با احتیاط مواظب باشید خودتون رو کور نکنید، برای ما مسئولیت داره. نقاطی که چشمتون هستن و مثلا علامت، مثلا به دماغتون اینا رو علامت بزنید. بعد اینکه خب بعد یه خورده همین دیگه، خورده شما چیز کنید، همین ور برید باش تا اینکه یه همچین شکلی برسید تقریبا. همین خوبه دیگه. الان فقط کافیه که اینو اولین کاری که بچه جای چشم ها و دماغ و با حالا قیچی با یه مثلا قیچی چیزی در بیارید. سیگما بودن رو احساس میکنم. خب بچه بعد از اینکه این سوراخ‌های چشم و بینی رو در آوردید، باید خود جمجمه. من وسط کار خیلی دوست دارم کار نیمه تموم رو امتحان کنم. مرحله بعد جعبه پیتزاتون رو بردارین. هنوز بوی پیتزا میده. با استفاده از قیچی یه تیکه ازش ببرید. گیر کرد. بچه تیکه مقواتون در حدی که این تمپلیت اندازش بشه. خب رفقا در قدم اول یک کمی چسب ماتیکی رو به تمپلیتتون بزنید. خیلی شیک و تمیز و مرتب که با یک عدد مداد همین شکل رو روی مقواتون در بیارین.
بعد نمیدونم توی دوربین معلومه یا نه، ولی بعد یه همچین شکلی روی مقوا بکشید. در قدم بعد شما نیاز دارید که این شیپ رو ببرید اینطوری به همین سادگی. چه با مداد من دو گوشه رو علامت زدم اینجا جایی که برای خورده ببریدشون تا خورده عادت مقواتون رو کار بزنید یه خورده انعطاف پذیرش بیشتر بشه، یه خورده میشه ورز بدید مقواتون رو. فکر کنید خمیر نانوایی رو دارید مشتمال میدید. مخصوصا بچه پایین بینی رو خورده زیادی قرصدارش کنید که همچین شکلی بشه. خب بچه برای بخش ابرو من دو تا تیکه رو با کاغذ درست کردم که اینا مثل بقیه تیکه رو به صورت مقوی درشون بیاریم. کردیم اینا یه خورده ورز میدیم خوب بشه. خب بچه کاری که الان لازم انجام بدیم که یک چسب نواری بردارید ترجیحاً کاغذی و یه تیکه چسب بکنید و اینجا قرارش بدید، خط بکشید و همچنین اینجا و بعد اینو به صورت مقوا در بیارید اینطوری و حالا اینو به اینجا بچسبونید. چه حالا برای بخش بینی دماغ من در تلاشم که یک شکلی در بیارم. برش ببرید برای اینکه من میخوام کارمون قشنگ در بیاد اینو تا کنید و روی ور بذارید. خب الان باید به یه همچین چیزی رسیده باشید. اینو ما یه دور امتحانی میذاریم اینجا یه ضربچه همونطور که گفتم ورز بدید مقوا رو خوب. یه ذره از اینجاش من ببرم. خوبه عالی. امتحان کنیم ببینیم چطور شد. خوبه بد نشد حقیقتا. بچه برای این زیر چشماش هم من یه همچین قطعه درست کردم که بعد اینم روی مقوا بزنید و صورت مقوی درش بیارید. خب برای کمینم ورز بدید. بچه همین تیکه رو به اینجا بچسبونید. بچه نیاز دارید یه همچین چیزی رو از با مقوا درست کنید، یعنی ببرید در بیارید که حالا روی اینجا قرار میدیم میچسبونیم تا بریم که این کار رو انجام بدیم.
خب نوبت میرسه به بخش لذت بخش دندون. بچه این آسون ترین ولی حوصله سربرترین بخش کارمونه. من رو کاغذ یه چند تا دندون کشیدم که حالا اینا رو قراره همونطوری مقوایی در بیاریم و به اینجا بچسبونیم. خب همونطور که گفتم عالی شد. بریم واسه مرحله آخر. خب رفقا الان که کار ماسکمون تموم شد میریم سراغ بخش باحال کار، یعنی بخشی که باید با استفاده از چسب چوب و کاغذ کل ماسک رو کاور کنیم. هر قدم اول یه لیوان یه بار مصرف برمی‌دارید، پر کنید. خب لیوانو که پر کردید بریم سراغ کاغذ. کاغذتون رو ور می‌دارید و حالا که کاغذ رو برداشتید عقده‌هاتون رو سرش خالی می‌کنید. چسبتون رو بردارید و به مقدار خیلی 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 زیاد تو لیوانتون بریزید. حالا من بیارم که شما ببینید. خیلی زور می‌خواد. خیلی زیاد قشنگ. بعد یه ترکیبی از چسب چوب و آب درست کنید. بچه این خورده کار داره، بریم محلول شیمیایی رو هم بزنید. یه کمی طول میکشه ولی ادامه بدید تا زمانی که خوب چسب با آب قاطی بشه. ما رو وارد لیوانمون میکنیم، لیوان محلول چسب و آب. یه مدت بذاریم بمونن تا خوب خیس بخورن. بچه بعد یه مدت کاغذاتون رو در بیارید و رو گوشه گوشه ماسکتون قرار بدید. از کجا شروع کنیم؟ دستم خورد لیوان ریخت. ای خدا زیرا خود چیکار کنم؟ کل اینجا رفت. A few moments later. بچه بعدی که همکاری که اتفاق افتاد من اینجا رو اول جمع جور کردم، بعد دیگه نشد که فیلم بگیرم. من کاور کردن ماسک رو تموم کردم. الان ماسکمون آماده است، فقط دو تا کار مونده. یک رنگ کردن و دو بخش پارچه‌ای زیر ماسک. بریم که اول بخش زیر ماسک. Let's go. در قدم اول به یک پارچه نیاز دارید، البته مرتب بذاریدش رو میز. بچه من از یک ماسک اسکی پشمی برای بیس ماسکمون استفاده کردم. اینو روی پارچه قرار بدید و دورش رو علامت گذاری کنید. البته اگر هم ماسک ندارید میتونید سر خودتون رو پارچه بذارید و از یکی دیگه بخواید که براتون علامت گذاری کنه. یه همچین چیزی. البته من خورده اضافی علامت گذاری کردم چون همونطور که دیدید خود بازی ماسک گوشت خورده اضافی داره. بچه الان از این شکل پارچه‌ای که علامت گذاری کردیم به دو تا احتیاج داریم. الان فقط کافیه که دور تا دور جایی که علامت زدیم و با قیچی ببرید. اینطوری. همونطور که گفتم به دو تا از این احتیاج دارید. اینطوری اینا رو روی هم قرار بدید و بعد اینا رو سعی کنید گوشاشون رو با هم با چسب عرتی بچسبونید. بریم سراغ کار چسب‌کاری. الان باید ماسک رو پشت رو کنید تا محصول نهایی به دست بیاد. الان ماسک بیس و کلا بیس صورت رو ما داریم. بچه نشد که فیلم بگیرم، من اینجا این سوراخ رو ایجاد کردم برای چشم، ولی ماسک خورده ثابت نیست رو صورت، برای همین من میخوام از اینجای ماسک استفاده کنم که خود انعطاف پذیره. یه کمی اضافی اومده که حالا مسئله نیست، بعداً اضافه ها رو میبرم. خب بچه این قسمت ماسک هم تموم شد. الان فقط کافیه که بخش جمجمه رو صورت بچسبونیم و یه خورده رنگش کنیم و بقیه دیتیل و روزکاری دیگه. برای رنگ کردن ماسک بهتره که دو رنگ سفید و سیاه آکریلیک رو با هم ترکیب کنید و کل ماسک رو به رنگ خاکستری در بیارید.
بچه همه برای اون خطایی که رو صورتش داره رو جون ماسکش گوست یه خورده رنگ سفید میریزیم. خوبی رنگ اکریلیک خیلی زود خشک میشه و این خیلی به ما کمک میکنه. خب کمی رنگ سیاه میریزیم اینجا. بین دندونا رو رسم کنیم. الان خود این دندونو بیشتر پیداست. یه چیز دیگه هم دارم میخوام اضافه کنم. اگه دقت کنید بالای دندونا بینشون یه خطوطی داره جمجمه که الان اونو میخوایم بریم رسم کنیم. اینم از این جمجمه اصلی کاری تموم شد. تموم شد؟ خیلی تاثیرگذار بود. من بچه چیز نکردم، فقط چشامو رنگ نکردم چون خود گوست مثل بتمن یه رنگ سیاهی به چشماش میزنه، ولی انصافا عجب چیزی شد. دم خودم گرم، خیلی باحاله، خیلی خوشم اومده ازش، خودم که خیلی راضیم. نظر شما چیه دوستان؟ اگه خوبه حتما تو کامنت ها بنویسید. مثلا حس سیگما بودن بهم دست میده، حس چد بودن. همینطور بچه خوبی این ماسک اینه که شما میتونید مثلا رندوم تو صورت یکی نگاه کنید و این حسو بهش بدید. خب بچه دمتون گرم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. اگه از این ماسک خوشتون حتما شما هم برای خودتون یه ماسک درست کنید و حتما برام بفرستین. اگه جایی پست میکنین منو تگ کنین، من حتما همه رو نگاه میکنم، اصلا شاید بهشون ریاکتم رفتم. اینم داداشمه. خلاصه که خیلی ممنونم که ویدیو رو دیدید. اگه ایده دارید که مثلا مثل این ماسک گوستمن مثلا لباس یا یه دم و دستگاهی که از شخصیت ها رو درست کنم حتما تو کامنت ها بگید، حتما درست میکنم. بعد اینکه دم شما گرم، تا ویدیو بعد ادیوس.